آشکار شدن امواج جاذبه، لحظه مهم در تاریخ علم. به دلیل ادغام دو سیاه‌چاله که بیش از 1 میلیارد سال پیش اتفاق افتاده، ما اکنون خمیدن و کش آمدن خفیف تار و پود کیهان را حس می‌کنیم و این به راستی حیرت انگیز است. این بحث توضیح کوتاهی در مورد این واقعه است و توجه و تأمل شما را به اون جلب می کنم. سیاه‌چاله در ساده ترین بیان ناحیه‌ای از فضا زمان است که جرم در اون فشرده شده است. مضمون این بحث به آشکار شدن امواج جاذبه که لحظه‌ای مهم در تاریخ علم است می پردازد. میدان و امواج گرانشی. میدان گرانشی یک مدل برای توضیح نفوذی است که یک جرم سنگین در اطراف خود می‌گسترد و این نیرو بر جرم سنگین دیگری اعمال می‌شود. میدان گرانشی کمیتی فیزیکی است و می تواند با استفاده قانون جاذبه نیوتن گرانش تعریف شود. گرانش در مفهوم اصلی خود یک نیروی قرار گرفته میان نقاط وجود اجرام است. امواج گرانشی که توسط میدان گرانشی تولید می شود، چینهای ریزی در تار و پود هستی است و مثل امواجی که اقیانوس را در می نوردند، انرژی را در کیهان جابجا می کنند و از 380 هزار سال بعد از مهبانگ، بعد از بیگ بنگ، انفجار بزرگ، در پس زمینه کیهان در ترنم بودند. امواج گرانشی که تعیین کننده ساختار گیتی است می توانند فضا را تغییر داده و فاصله ها را دور یا نزدیک سازند. اگر جهان هستی را دریایی بیکران تصور کنیم، امواج گرانشی که با سرعت نور حرکت می کنند می توانند بر سطح آب این دریا دیده شوند، مثل وقتی که ریگی را در حوض آبی می اندازیم و موجها آشکار می شوند. وجود امواج گرانشی همچنین سیاه‌چاله ها توسط آلبرت اینشتین در سال 1916، یک قرن پیش، از طریق نظریه نسبیت عام به طور نظری پیش بینی شده بود و دقایق پیش 11 فوریه 2016 اعلام شد، به طور تجربی هم مشاهده شده است. امواج گرانشی به طور افتادند. بعد از چندین دهه کار و تحقیق، سپتامبر سال گذشته 2015 کاشف به عمل آمد که نظریه وجود امواج گرانشی که اینشتین به اون اشاره داشت اثبات شده و امواج مزبور به طور افتاده، یا بهتر بگویم شناسایی، آشکار شدند. البته این کشف بزرگ امروز پنجشنبه 11 فوریه 2016 توسط
یکی از معتبرترین مجلات علمی جهان Physical Review Letters رسما اعلام شد. اینکه امواج گرانشی و سیاه‌چاله‌ها به طور مستقیم ردیابی می‌شوند و کشف حجاب می‌کنند خبر کوچکی نیست. همونطور که گفتم آلبرت اینشتین وجود امواج گرانشی را که با سرعت نور در فضا زمان حرکت می‌کنند پیش بینی کرده بود. وی در توضیحات خودش از جمله به موارد زیر اشاره می‌کرد. 1. نیروی گرانش نتیجه خمیدگی فضا زمان است. فضا زمان و نه فضا و زمان. به عبارت دیگر فضا زمان که خاصیت سیال و دینامیک دارد و شکلش ثابت نمی ماند باعث جاذبه گرانش می شود. 2. گرانش در واقع جز پیچ و تاب و انحنا در بافت فضا زمان نیست. 3. اگر فضا اونقدر انعطاف پذیر است که پیچ و تاب داشته باشد، پس باید بتواند چین و شکم بردارد، ارتعاش کند و موج بردارد. 4. اگر چیزی بتواند بافت فضا زمان را تکان بدهد، می باید چین و شکنهایی امواج گرانشی درون بافت فضا هم بفرستد. 5. امواج گرانشی در بعد فضا زمان حرکت می کنند و می توانند فاصله ها را دور یا نزدیک سازند. 6. گرانش به ذرات نیرو وارد نمی کند و در واقع هندسه یا شکلی از فضا زمان است. 7. اگر جاذبه در یک ناحیه ناگهان تغییر کند، امواج انرژی گرانشی با سرعت نور در کیهان منتشر خواهد شد و باعث می شود فضا تاب بردارد یا کش بیاید، هرچند این اثر خیلی خیلی خفیف است. جدا از اینشتین، سال 1965 آرنو آلان پنزیاس و رابرت آر ویلسون اشاراتی به امواج گرانشی داشتند. همچنین سال 2014 دانشمندان مرکز اخترفیزیک هاروارد وجود امواج گرانشی را به طور غیر مستقیم ثابت کرده بودند. اونچه اکنون امروز از آن صحبت می شود این است که وجود این امواج مستقیما رصد شده و به طور کامل اثبات می شود. لایگو مو را از ماست می کشد. لایگو چیست؟ لایگو رصدخانه ویژه است. رصدخانه موج گرانشی تداخل لیزری. در واقع امواج گرانشی و حرکت ذرات را رصد می کند. ذراتی به کوچکی 1 میلیاردیوم اتم. لایگو دقیق ترین وسیله اندازه‌گیری است که تا الان بشر ساخته است. ریزترین ارتعاشات امواج گرانشی را با دستگاه های ویژه که در لوئیزیانا و واشنگتن قرار دارد ردیابی می کند. کار لایگو از جمله آزمایش بزرگ فیزیکی
با هدف آشکارسازی مستقیم امواج گرانشی بود که از عهده اون برآمد. البته بخش اعظم تحقیقات و توسعه برای دستگاه‌های ردیاب در ایالات متحده، در واشنگتن و لوئیزیانا، در تداخل سنج کوچکتر اروپایی در هانوفر آلمان انجام شد. هر یک از آشکارسازهای لیگو دو بازوی عمودی به شکل یک ال غول‌پیکر دارد که هر کدام تا حدود 4 کیلومتر درازا دارند. بازوها در انتهایشون آینه هایی دارند که باریکی از پرتو لیزر را به طور مداوم به پس و پیش میتابانند. اگر یک موج گرانشی بخواهد از درون زمین بگذرد، یک آشفتگی کوچک در فضا زمان پدید می آورد و باعث تغییر فاصله میان دو آینه یکی یا هر دو بازو می شود و این البته بستگی به جهت اون موج دارد. دانشمندان با اندازه‌گیری تفاوت کوچکی که در زمان پیمودن درازای یک بازو نسبت به بازوی دیگر توسط باریکه لیزر ایجاد می شود، این تغییر فاصله را محاسبه می کنند. کاری که این آشکارسازها انجام دادند این بود که پرتوهای لیزر را در طول 2 تونل تخلیه شده 4 کیلومتری پرتاب کردند و هنگامی که نور بازآمیخته شد، الگوی ویژه‌ای را که ساخت الگوی تداخل پی گرفتم. همانطور که پروفسور براین گرین از واضعین نظریه ریسمان و نویسنده کتاب جهان زیبا گفته است، چنانچه قرار بود موج گرانشی به پیش برود، میبایست بازوهای آشکارساز را فشرده و کشیده میکرد و این تأثیری قابل اندازه‌گیری بر روی همون الگوی تداخل می‌گذاشت و موجب جابجایی اون می‌شد. ردیابی امواج گرانشی علاوه بر اون که بر نسبیت عام انیشتین صحه گذاشت، فرضیه موسوم به تورم کیهانی را هم که در دهه 80 میلادی مطرح گردید در معرض داوری گذاشت. حالا برای نخستین بار پژوهشگران در لایگو موفق به مشاهده مستقیم امواج گرانشی شدند. صحبت در اینجا نه بر سر کشف بلکه آشکار شدن است. آشکار شدن امواج جاذبه که انگار چشم دیگری را در آدمی باز می کند و به قول استفان هاپکینز انقلابی در ستاره شناسی و لحظه مهم در تاریخ علم است. توجه داشته باشیم که نور همیشه دیده می شد ولی تابش گرانشی تا امروز هرگز به طور مستقیم دیده نشده بود. رصد کردن امواج گرانشی یادآور کار گالیله است وقتی تلسکوپ را به سوی آسمان چرخاند و دریچه نو به سوی رصد آسمان گشود. این کشف همچنین یادآور ویلهم رونگتن و مسلح شدن آدمی به اشعه ایکس است که به مدد اون نادیدنی ها دیده شد. حالا برای اولین بار در تاریخ جهان به وسیله امواج گرانشی با ما حرف میزند و ما صدای کیهان را میشنویم. البته او کیهان پیش از این هم با ما به زبان امواج گرانشی حرف میزد،
ولی ما کر بودیم و اون را نمی شنیدیم. اکنون پیدایش کیهان، روند گسترش ناگهانی اون بعد از بیگ بنگ، بعد از مهبانگ و راز سیاه چاله ها با دید نوینی نگریسته می شود. پنجره تازه برای کاوش کائنات. اونچنان که فیزیکدان خوب میهن ما دکتر علی نیری نیز گفتند، از این به بعد علاوه بر تلسکوپ هایی که از نور و امواج الکترومغناطیسی برای جستجوی اجرام فضایی دوردست استفاده می شود، بشر قادر است با فناوری تازه تلسکوپ هایی بسازد که قادر به رهگیری امواج گرانشی باشد و به این ترتیب پنجره تازه‌ای برای کاوش جنبه‌هایی از کائنات گشوده شود که تا کنون برای انسان قابل دسترسی نبوده است. گفته می شود رصد امواج گرانشی یکی از مهمترین تحولات علمی از زمان کشف ذره هیگز و همتراز کشف ساختمان دی ان ای است. این رهاورد درهای تازه ای را هم در بحث چگونگی پیدایش زمین و اخترشناسی باز خواهد کرد. اثبات وجود امواج گرانشی بشر را به فهم بهتر و کشف رازهای جهان هستی نزدیک می کند. آدمی از این به بعد به ساخت فضاپیماهای جدیدی رو خواهد آورد که می توانند امواج گرانشی را شناسایی کنند و از منبع سیگنال ها سر در آورند و به کاوش های تازه بپردازند. توانایی ردیابی امواج گرانشی به دانشمندان امکان می دهد شروع به کندوکاف در جهان تاریک کنند و اون بخشی از کیهان که با نور معمولی قابل رؤیت نیست اما اکثریت اون را تشکیل می دهد رخ بنماید و دیده بکشاید. حالا بشر نه تنها خواهد توانست سیاه چاله ها و اجرام عجیبی مثل ستاره های نوترونی، ستاره های عظیمی که پس از فروپاشی به اندازه یک شهر در آمده اند را بررسی کند، بلکه همچنین خواهد توانست کم کم فضا را در فاصله های دور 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 زاغ سیاه بزند و ببیند اون بالا بالاها چه خبر است. این دستاورد ممکن است به آدمی امکان دهد در نهایت لحظه بیگ بانگ، انفجار بزرگ، مهبانگ را حس کند. دست انیشتین درد نکند. دست انیشتین درد نکند که پیش بینی کرده بود چنانچه گرانش جاذبه در یک ناحیه ناگهان تغییر کند و حالی به حالی شود، امواج گرانشی، امواج انرژی گرانشی با سرعت نور در کیهان منتشر خواهد شد و باعث می شود فضا تاب بردارد یا کش بیاید، هرچند این اثر خیلی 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 خفیف است. حالا با کشف حجاب از امواج گرانشی، امواج جاذبه، امکان ردیابی اون فراهم شده و کشف امروز 11 فوریه 2016 همین را بیان می کند. از شما تشکر می کنم که به این بحث گوش کردین و از فقر بیانم و نارسایی بحث پوزش می خواهم.